برای این جانب موجب کمال افتخار است که از طرف مردم تهران ورود میهمانان عالی قدر اعلیحضرت I knew him better than any world leader I have met. ریچارد نیکسون و محمد رضا شاه پهلوی رابطه‌ای داشتند بسیار خوب و بسیار مهم. بی سابقه بود، بیمانند موند، نه هیچ وقت دیگری زمامدار ایران با نفر اول ابرقدرتی جهانی انقدر همرأی و همدل بود و شد و نه اصلا نیکسون چنان رابطه‌ای رو داشت با زمامدارهای دیگری. از شخصیتشون تا طرز فکرشون درباره سیاست و جهان و جنگ سرد و نقش ایران و ضد کمونیست بودنشون و اصلا بر تو ویژگی‌های شخصیشون و کارهای حرفه‌ایشون و در کنار زمان و شرایطی که به هم رسیدن و اینا همه باعث شد که رابطه اینها نقطه‌ای بشه در تاریخ روابط ایران و آمریکا که توش مسیر وقایع عوض میشه. یعنی قبل از این رابطه و بعدش شاه هیچ وقت با رئیس جمهورهای دیگه هیچ وقت همچین رابطه محکمی نداشت. 5 سال ریاست جمهوری نیکسون ولی دوره خیلی ویژه‌ایه از نظر تاریخ روابط ایران و آمریکا که یک بخش داستان اصلا همین رابطه شاه و نیکسون و در درجه پایینتری کیسینجر هم نظر بودن در یه سری از موضوعات مشترک، هم هر دو آدمای قدرتمند و مصممی بودن حداقل در اون دوره‌ای که به هم رسیده بودن و یه جاهایی تونستن همونطوری که میخوان برنامه‌شون رو اجرا بکنن. یه جاهایی شد، یه جاهایی هم نشد البته. و البته از اونی که میخواستن و قرار بود دوره همکاریشون کوتاه‌تر شد. هر دو زودتر از اونی که فکر میکردن و قرار بود قدرت رو از دست دادن. نیکسون با رسوایی واترگیت رفت، هنوز دوره دومش تمام نشد، روز یه سال اومد تو دوره دوم. 2 سال از ریاست جمهوریش هم عملاً غرق باطلاق واترگیت بود. شاه هم که حالا بعد از اون دیگه انقلاب شد دیگه، چند سال بعدش انقلاب شد و کمی بعدش هم شاه از دنیا رفت. ما درباره نیکسون یه مقداری خوندیم و حرف زدیم، ویدیو ساختیم، یک پادکست درباره واترگیت، یه پادکست سریالی چنل بی درباره واترگیت گفتیم، درباره کیسینجر 2 تا ویدیو ساختیم صحبت کردیم، یه دونه ویدیو ساختیم صحبت کردیم، در ویدیوهای دیگه هم از کیسینجر گفتیم و هر بار تو این قصه ها یه ناخونکی به اون سمت ایران قصه شون زدیم ولی نه خیلی جا میشد اونجاها که عمیق‌تر شیرجه بزنیم، نه اینکه به موضوعش میخورد. بعد دیدیم خب بهش خیلی کنجکاویم، گفتیم یه ویدیو درباره همین داستان شاه و نیکسون بسازیم، یه بارم از این طرف قصه رو ببینیم. تو تحقیقات برای این من خودم به چیزهای جالبی رسیدم، فکر میکنم برای شما هم جالب باشه. اولش بریم ببینیم که کی و کجا و چطوری به هم رسیدن شاه و نیکسون، بعدم داستان رابطه خودشون رو ببینیم. رابطه شاه با رئیس جمهورهای قبل از نیکسون چطوری بود؟ چون داریم میگیم رابطه با نیکسون با اونا متفاوت بود دیگه. بریم ببینیم که رابطه با قبل از نیکسون چطوری بود. من با عرض معذرت چایم بخورم چون که چرا نه؟ ببینیم رابطه با رئیس جمهورهای قبلی چطوری بود. بعدش هم حواسمون باشه که کل دوران سلطنت شاه در جنگ سرده. برای همین ببینیم که تو جنگ سرد کجای قصه بودیم. شاه میدونیم با اشغال ایران در جنگ دوم و در پی برکناری و تبعید رضا شاه پادشاه شد، زودتر از برنامه و انتظار پادشاه شد، همونطور که زودتر از برنامه رفت زودتر از برنامه هم آمده بود. جنگ دوم تمام شد، برندگان جنگ آمریکا و شوروی سر کنترل دنیا با هم سرشاخ شدن، دنیا رو بین خودشون تقسیم کردن، حوزه نفوذ شوروی، حوزه نفوذ آمریکا. این شد اون چیزی که بهش میگیم شروع جنگ سرد که یه چیزی حدود کمتر از نیم قرن طول کشید و شاه پایان جنگ سرد رو ندید. حکومتش در آغاز جنگ سرد شروع شد، تمام عمر شاهیش رو در جنگ سرد کار کرد. یعنی پادشاه ایرانی بود که همسایه یکی از ابرقدرت‌های جنگ سرد بود، مرز بسیار طولانی با ابرقدرتی داشت که به ایران چشم داشت سرزمینی داشت و در طول قرن گذشتهش قرن 19 هر وقت تونسته بود چزونده بود ایران رو. و در زمان روزولت حالا آمریکا تصمیم گرفته بود که آمریکا هم بیاد در ایران، بیاد در بازی قدرت در ایران درگیر بشه. ایران هم تمایل نشون داده بود که آمریکا رو بیاره توی داستان نفت ایران رو
انگلیس و شوروی توش بودن، همونطور که در ایران بودن از قبل از پیدا شدن نفت، حالا اینا توش بودن، جنگ سرد شروع شده بود. آمریکا هم موضوع اولش رقابت و جنگ با شورویه. موضوع اولش اینه که شوروی مرزاشو از اونجایی که هست جلوتر نیاره، از جمله یکی از مرزهای مهم و طولانیش با ایران. و همینجا هم اصلا میگن جنگ سرد از ایران شروع شد. میگن جنگ سرد از اونجا شروع شد که شوروی بعد از پایان جنگ جهانی دوم از ایران نرفت. آذربایجان بود، قرار بود بره بیرون، نرفت بیرون و شاه از آمریکا کمک خواست برای مقابله با شوروی. از همون دیدارهای اول شاه با رئیس جمهورهای آمریکا، مثلا دیدار شاه با ترومن، اولین رئیس جمهور بعد از جنگ آمریکا، از همون اول یه چیزی میاد توی گفتگوهای دو طرف که تا مدت‌ها هست، در واقع تا زمان نیکسون همیشه حرفی که رئیس جمهورهای آمریکا جمهوری خواه و دموکرات به شاه میزنن و اونم این که تهدید اصلی برای شما از داخله، شوروی نیست. اینکه یک براندازی مثلا کمونیستی داخلی احتمالش بیشتر از اینه که شوروی بخواد به شما تجاوز نظامی بکنه، در حالی که شاه خیلی زیاد درباره خطر تجاوز نظامی، خطر حمله نظامی شوروی نگرانی داره و شاه توی همه این رابطش با همه این رئیس جمهورهای آمریکا دنبال اینه که پشتیبانی نظامی، کمک نظامی بگیره و بعد اسلحه از آمریکا بخره. داستان رابطه ایران و آمریکا زمان ترومن و زمان آیزنهاور و زمان کندی و زمان جانسون و اینا همش تکرار همین داستانه، از این ور این میخواد، از اون ور اونا نمیدن، تا زمان نیکسون. بر همین هم میگیم نیکسون نقطه عطفی بود. حالا به این قصه میرسیم. ولی نیکسون اولین رئیس جمهور آمریکاست که خلاصه به این درخواست شاه جواب مثبت میده. منتها خب اینطوری نیست که بگیم همه چی مثل همون اول بود، هیچکی اوکی نداد تا نیکسون اوکی داد. تو این 23 سال خیلی چیزا عوض شد، در ایران عوض شد، شاه عوض شد، سیاست آمریکا عوض شد. اصلا تو این مدت آمریکا کم کم شد بازیگر تازه‌ای در سیاست ایران، یعنی نقشش همونطور که تو بقیه جاهای دنیا هم زیاد شد، تو ایران هم زیاد شد، از جمله با این ایده که خب وضع مردم در ایران خوب نیست و اینکه وضعشون خوب نیست، نه اینکه مثلا دلش به حال مردم خیلی سوخته باشه، ولی اینکه وضعشون خوب نیست یک ریسکیه، خطریه که بپرن تو بغل کمونیستا. پس ما باید کمک کنیم که وضع مردم در ایران بهتر بشه. این بخشی از سیاست آمریکا در مهار شوروی در جنگ سرد. فاز سیاست کانتینمنت داشت آمریکا مدتی در برابر شوروی. میدونیم جنگ سرد سیاست‌های مختلف داشت، کانتینمنت داشت، سیاست مهار بود. اینکه ناتو درست شد، این مارشال پلان بود، اصل 4 ترومن بود، جنگایی مثل جنگ کره، جنگ ویتنام، اینا رو همه رو میتونیم در چارچوب اون سیاست‌های مهار شوروی ببینیم و بفهمیم. سیاست‌های دوره ترومن، آیزنهاور، کندی و جانسون. سیاست آمریکا در قبال ایران هم ذیل همون سیاست تعریف میشه. همون چیزی که تو اصل 4 ترومن بود، همون چیزی که قبل از 28 مرداد بود، زمان جنبش ملی نفت و مصدق و اینها بود و بیشتر هم شد دیگه. بعد از 28 مرداد رفت توی یک فاز خیلی نزدیکتری، انقدری که در حافظه جمعی بسیاری از ایرانیان هم بعد 28 مرداد اون کار انگلیس هاست که از قرن 19 توی ذهنشون بود، تبدیل شد به کار آمریکایی هاست. ایرانی ها مثل مردمان جاهای خیلی دیگری از دنیا عادت به این داشتن که انگلیسی ها بیان و دخالت توی کار بکنن اینا. حالا باید میدیدن که نه، یک قدرت دیگری هم آمده توی بازی و توی یه جایی که زمینه این بود که هرچی هست کار انگلیسه، خیلی راحت جایگزین شد با هرچی که هست کار آمریکاست. نفت دست آمریکاست، شاه دست آمریکاست و تصور نادرستی، تصوری که بر پایه یک فهم خیلی ابتدایی و ساده از دنیا و روابط دنیاست. منتها این تصور موند تا انقلابم موند در بعضی از مردم، بعدش که اصلا خیلی تبلیغ هم شد و این اصلا باعث شد که ما تاریخ رو، حتی تاریخ اینقدر نزدیک خودمون رو که دیگه نسل قبل از ما زندگیش کردن، تجربه دست اول ازش دارن، ما اون رو هم بهش دید درست نداشته باشیم، نتونیم درست بخونیم و نتونیم درست بفهمیم. حرف ولی الان اون نیست. حرف اینه که آمریکایی که ایرانی‌های امیدوار بودن بهش در منازعه نفت رفت سمت انگلیس و شد قدرت امپریالیستی جدید و کمک کرد به شاه و انگلستان در انداختن مصدق و این خیلی اثر ماندگاری داشت روی بی‌اعتمادی ملت ایران به آمریکا.
و گفتیم جنگ سرد. خیلی از این اتفاقات رو وقتی تو بستر جنگ سرد ببینیم یه معنی دیگه پیدا میکنن. به خاطر اینکه جنگ سرد بازی جمع صفر بود. یعنی چی؟ یعنی برد توش نداشت. نمیشد یه چیزی بگی که برای من خوبه برای تو هم خوبه. خیلی نادر بود یه چیزی که برای آمریکا خوب باشه برای شوروی هم خوب باشه. هرچی برای آمریکا خوب بود برای شوروی بد میشد. یعنی شوروی این رو میگفت پس برای من بده و برعکس. هر جا تو به بازی، حتی من اگه تو اون بازی نباشم، همین که تو باختی یعنی من بردم و اگه من ببازم یعنی تو بردی، حتی اگه تو توی این بازی نباشی. این فضای بازی جمع صفری جنگ سرد خیلی تأثیر میذاشت روی شکلی که آمریکا سیاست ورزی میکرد توی جاهای مختلف دنیا و البته شوروی. و تو این فضا آمریکا از متحدینش چی میخواد؟ میخواد که ضد کمونیستی باشن. این میشه مهمترین چیز برای آمریکا. خلاصه رابطه ایران و آمریکا کم کم بیشتر میشه، قوی‌تر میشه. بعد 28 مرداد دیگه خیلی مهمتر میشه. خیال شاه راحت‌تر شده. تاج و تخت از دست رفته رو بهش کمک کردن که برگرده. توی آرایش ایران بعد از 28 مرداد دیگه آشکاراتر میشه این رو دید. اون انحصاری که انگلیس روی نفت ایران داشت شکسته شد. برای نفت ایران کنسرسیومی درست شد. 50-50 سودش قرار شد تقسیم بشه و این کنسرسیوم توش شرکت‌های آمریکایی هم حالا بودن. یعنی آمریکا هم حالا اینطوری جایزش رو گرفت و اومد توی داستان نفت ایران. حالا کمک‌های مالی آمریکا بیشتر هم میشد، هم کمک‌های اقتصادی هم کمک‌های نظامی. روندای اینها قشنگ توی نمودارها مشخصه که چطوری زیاد داره میشه و اینا همزمان هم هست با تغییراتی در حکومت ایران و قدرتمندتر شدن شاه. نخست وزیرای قدرتمندش میرن کنار، نخست وزیرایی که سنی هم از شاه بزرگتر بودن، مال نسل قبل بودن، میرن کنار. کم کم خودش قدرت رو قبضه میکنه. کشورم داره وضعش بهتر میشه. اون سالهای بعد از مرداد 32 تا دهه 40 تا آغاز دهه 40 اینا ثابت سالهای تثبیت قدرت شاه به حمایت آمریکا، ولی آمریکا نگرانی رو همچنان داره. تمام دهه‌های 50 و 60 میلادی یک نگرانی اصلی که دارن، دهه 50 میشه دهه آیزنهاور، دهه 60 هم با کندی حالا شروع میشه، بعد میشه دهه جانسون و اینا. یک نگرانی که اینا دارن درباره ایران اینه که شاه همش توسعه نظامی میخواد بده، همش میگه که ما اسلحه لازم داریم و این و آمریکایی‌ها میگن شما اصلاحات داخلی لازم داریم. نگرانیشون اینه که پول در ایران بیش از این که خرج زیرساخت‌ها بشه، خرج سلاح بشه و تقویت ارتش بشه. یه گزارش‌های دهه 50 از جلسات سنا میاد، یه نامه‌های سفرای آمریکا توی این سالها نوشتن که این نگرانی رو کاملا نشون میده. میگن که این وضعیت شاه رو به خطر خواهد انداخت. سناتورای لیبرال‌تر میگن که اصلا شاه و حکومتش اینطوری دوام نمیارن. گزارش‌های مالی میومد نشون میداد که خرج نظامی ایران بالاست، یه بخش بزرگی تا 1/3 بودجه سالانه کشور خرج نظامی میشد دیگه، زیر 23% نمیومد و میگفتن حدی نداره. میل شاه به خریدهای نظامی انگار حدی نداره. چرا شاه میل داشت انقدر به خریدهای نظامی؟ میل بیخود و بیپایه‌ای نبود، اینم به یک دلیلی داشت، به دلیلی اینطوری فکر میکرد. آمریکا موافق شاید نبود با این دلیل. ما هم الان ممکنه نگاه کنیم مثلا موافق باشیم یا موافق نباشیم، مخالف باشیم، بگیم خرجای اشتباهی بود. ولی فارغ از این که الان و 70 سال بعد که کلی اتفاق افتاده، ما با خرد پسنگر تاریخی همه این اتفاقا رو داریم جلو خودمون، چی فکر میکنیم؟ باید برگردیم خودمون رو بذاریم تو اون موقعیت که متوجه بشیم که چرا این فکر رو داشت شاه. بالاخره این تصمیم بودی که منطقی براش داشته دیگه. سادهش اینه که شاه خب سرنوشت پدرش رو دیده بود، سرنوشت رضا شاه رو دیده بود و بعدش هم دیده بود که تهدید بالاست. تازه رضا شاه تو جنگ سرد نبود، شاه هم مرز با شوروی بود که گفتم تمام قرن 19 سایش بالای سر ایران بود و نگرانیش بالای سر حاکمان ایران بود. الان قدرت بسیار بسیار بزرگتری هم شده بود و این مرز طولانی رو هم با ایران داشت. شاه به جغرافیای ایران نگاه میکرد، این ریسک رو میدید. به تاریخ ایران نگاه میکرد، میگفت ایران کشوری که مدام بهش حمله شده، توی منطقه‌ای که ثبات نداره، روسیه مترصد، کمونیستا فلانن، ما باید قدرت نظامی داشته باشیم یا باید توی یک پیمان دفاعی باشیم، مثلا با آمریکا، مثل ناتو اونطوری که ترکیه بود، یا مثل پیمان بغداد
که حالا اونم نشد، به جایی نرسید، یا اینکه خودمون باید تقویت نظامی بکنیم خودمون رو. یعنی یه همچین منطقی دیگه، حالا خیلی ساده، یه همچین منطقی پشتش داشت که آمریکا حالا موافق نبود. هم نگرانیش اونی بود که گفتم، هم نگرانی این بود که حالا اگر ایران خیلی مسلح بشه و قوی بشه از نظر نظامی و اینا، بخواد مستقل از آمریکا سیاست خارجی خودش رو پیش ببره، دولت‌های منطقه رو بترسونه، این چیزیه که ما نمیخوایم این اتفاق بیفته. این بود. اون مسئله اینم بود که حکومت اگر اصلاحات جدی نکنه، ثبات سیاسیش از جایی که فکر نمی‌کنه از داخل به خطر خواهد افتاد. این داستان دهه 50 بود با آیزنهاور جمهوری خواه که رابطه خوبی هم داره نسبتاً با شاه. این داستان بود. بعد آیزنهاور رفت، کندی که آمد، دموکرات‌ها که آمدن، فشار آمریکا برای اصلاحات بیشتر شد، اصلاحات در ایران، و شاه هم پاسخ داد. شاه راه اومد با کندی، امینی رو آورد، انقلاب سفید کرد. نه اینکه انقلاب سفید رو کرد به خاطر آمریکایی‌ها و به خاطر اونا، ولی اون کاری بود که اونا هم بسیار بسیار تشویق میکردن و موافقش بودن. انقلاب سفید انجام شد با کلی اصول جدید و قدرتش رو هم تثبیت کرد. ناآرامی‌های 42 و قیام 15 خرداد و اینا رو همه رو سرکوب کرد. داستان ولی همون داستانی که بود موند، یعنی برگشت به همون جایی که بود. شاه چونه بزنه برای گرفتن تسلیحات بیشتر از آمریکا و آمریکا هم با نگاه به جنگ سرد فکرش به این باشه که ما اینجا می‌خوایم شوروی رو مهار کنیم و مهار شوروی هم در برابر ایران خطر اصلی رو خطر نظامی نمی‌بینیم. در زمان جانسون یک اتفاق مهم دیگری هم توی منطقه افتاد. یه جابجایی هم اتفاق افتاد. انگلستان، امپراتوری بریتانیا که یک قرنی بود اینجا خیلی حضور داشت و کنترل داشت و خلیج فارس رو عملاً داشت اداره می‌کرد و اینها، رفت از منطقه و آمریکا می‌خواست جاش رو بگیره، می‌خواست کنترل رو بگیره دست خودش. و اولین تصمیمش هم این بود که خب همون شکلی اداره بکنیم رابطه‌های اینجا رو که انگلیسی‌ها داشتن اداره می‌کردن. مخصوصاً رابطه بین ایران و عربستان رو ما با همون فرمونی بریم که تا حالا بوده. منتها خب یه سری گرفتاری داره دیگه. مثلا عربستان میخواست کل شبه جزیره در اختیار عربستان باشه، ایران میخواست خلیج فارس دریای ایران باشه و کنترل داشته باشه روش. دعوای اصلی سر این بود و آمریکا هیچ کدوم اینا رو نمیخواست اتفاق بیفته. میخواست یه طوری نشه که یکی از اینها بر دیگری مسلط بشه و در واقع چون می‌خواست این اتفاق نیفته مجبور بود از سعودی حمایت بکنه، به خاطر اینکه ضعیف‌تر بود. همینطور اگه ول می‌کرد خودش طبیعی اتفاق بیفته، عربستان ضعیف‌تر بود و نمیتونست. برای همین مجبور می‌شد حمایت کنه از سعودی و خب این چیزی نبود که شاه بپسنده. این حالا دوباره به این داستان برمیگردیم، داستان رابطه ایران و عربستان و اینکه این موازنه رو چطوری برقرار بکنن. یه بخش مهمی از سیاست‌های آمریکاست در منطقه. ولی خب شرایط تغییر میکرد. در طول این مدت شرایط تغییر میکرد. شاه قدرتش عوض میشد، قدرت داخلیش عوض میشد، آدمایی که در خارج بودن عوض میشد، بازیای متفاوتی میکرد. درآمدهای نفتی ایران رفت بالا، دست شاه باز شد به پشتوانه اون. یه مدت رفت دنبال سیاست‌های مستقل از آمریکا. با شوروی قراردادی بست که ایران اجازه نمیده آمریکا توش پایگاه موشکی بزنه. یک تهدیدی رو اینطوری شروع کرد مدیریت کردن. و از اون طرف البته چالش‌های تازه هم پیش می اومد. زمان همون جانسون قانون کاپیتولاسیون رو گذاشتن که خب باز مخالفین رو در ایران فعال کرد. آیت الله خمینی سخنرانی خیلی تندی کرد که این قانون تحقیرآمیزه و من اصلا قصه دارم میمیرم، عظمت ایران رفت. و چند روزی که مسائل اخیر ایران را شنیدم خوابم کم شده، ناراحت هستم، قلبم در فشار است. شاه مملکت رو اگر یک شاه مملکت ایران اگر یک سگ آمریکایی رو زیر بگیره بازخواستش میکنن. از اون طرف اگه یک آشپز آمریکایی شاه ایران رو زیر بگیره، مرجع ایران رو زیر بگیره، کاریش نمیشه کرد. خیلی صدای زیادی کرد، اعتراض بسیار تندی هم بود، صدای زیادی هم کرد. گفت دولت چون از آمریکا میخواست وام بگیره زیر بار چنین تحقیری رفت. خلاصه اعتراض شدیدی بود. بعدش هم تبعید شد به ترکیه و چند ماه بعدم گروهی از مذهبی‌های مخالف شاه رفتن نخست وزیر شاه رو که اونم معروف بود به این که خیلی نزدیک به آمریکایی‌ها، اونو ترورش کردن، منصور رو کشتن.
شاه هم بعدش ترور شد در کاخ مرمر که البته ناموفق بود ترورش. دوره پرتلاطمیه، دوره‌ای که شاه یه راهنماهای مختصری به سمت شوروی میزنه، یه خریدهای صنعتی و نظامی از شوروی میکنه، بیشتر به نظر میرسه برای اینکه بتونه با آمریکا بهتر و قوی‌تر مذاکره کنه. ولی به هر حال دینامیک رابطه ایران و آمریکا تو دهه 60 یه مقدار عوض میشه. نفوذ واقعی واشنگتن در ایران کم میشه یه مقدار. شاه هم نشون میده که اگر که از آمریکا جواب نگیره میتونه با شوروی هم کار بکنه. و دوره هم هست که اقتصاد ایران هم توش رشد بسیار خوبی رو تجربه میکنه. چند بار دربارش توی ویدیوهای مختلف ما صحبت کردیم و خواهیم کرد. یه چیزی دهه 40 ایران میشه، یه چیزی شبیه ژاپن بعد از جنگ. و آخر این دهه 60 زمانیه که نیکسون میاد رئیس جمهور آمریکا میشه. یعنی وقتی نیکسون میاد به قدرت، ایران درآمدش خوبه. شاه بعد از همه اینایی که تعریف کردیم از جایگاه خودش دیگه خیلی مطمئنه، بر داخل تسلط داره، تو منطقه هم حواسش جمع و کنترل داره، تو دنیا هم اوضاعش اوضاع خوبیه. این نقطه‌ایه که یعنی ایران در این شرایطه که ایران و شاه و نیکسون به هم میرسن. منتها در واقع در این نقطه است که با نیکسون رئیس جمهور مواجه میشه. رابطه شاه و نیکسون از قبل از اینکه نیکسون رئیس جمهور بشه شروع شده بود. نیکسون رو شاه از روزگار جوانی میشناخت. سال 53 همون سال 32 در همون دیداری که ازش یکی از اولین اعتراضهای دانشجویی تاریخ ایران در اومد و کشته شدن 3 دانشجوی دانشگاه تهران که مناسبت 16 آذره، اون اولین باری بود که نیکسون آمد ایران. 4 ماه پیشش مصدق رو برکنار کرده شاه. الان نیکسونی که معاون رئیس جمهور آمریکاست آمده ایران. جو ملتهب، اعتراض، درگیری، دخالت پلیس، شعار تیراندازی، 3 کشته. ولی به هر حال نیکسون میاد فرداشو همون دانشکده حقوق دانشگاه تهران دکترای افتخاری هم میگیره و شاه رو هم میبینه. دیدار مهمی هم هست. نیکسون میگم معاون آیزنهاور اون موقع خیلی هم جوونه. مینویسه تو یادداشتاش که آره احترام و علاقه و تحسین خیلی زیادی به شاه دارم و رهبر بزرگی و آدم باهوشی و اینا. اعتماد به نفسش مقدار البته کمه. چند سال بعدم توی گزارشی که برای شورای امنیت ملی آمریکا مینویسه که نه، این کم کم شاه داره دل و جرأتی پیدا میکنه. نیکسون 8 سال معاون آیزنهاور هست و بعدش خب طبیعیه که جوونم هست و معاون رئیس جمهور هم بوده و اولین خیز رو برمی‌داره که بره رئیس جمهور بشه. شاه هم کمک مالی قابل توجهی انگار به کمپینش میکنه، ولی اونطوری که داستان رو میدونیم نیکسون رئیس جمهور نمیشه. نیکسون به بد کسی میخوره و انتخابات رو به کندی میبازه. همون انتخابات رو میبازه، هم بعدش میخواد بره فرماندار کالیفرنیا بشه، اونجا رو هم میبازه و بعد اصلا دیگه میگه از سیاست میکشم کنار، میگه میرم کنار دیگه، تو سیاست نیستم. میگه و واقعا هم یه مدتی میره کنار، ولی رابطش رو با ایرانی ها، نه که بگم رابطش با ایرانی ها حفظ میکنه، ولی رابطش با ایرانی هایی برقرار میمونه، از جمله با اردشیر زاهدی اون موقع سفیر ایران در آمریکا. تو این دوره حالا کندی آمده، ترور شده، رفته، جانسون اومده رئیس جمهور. هنوز دوره جانسون تموم نشده و هنوزم معلوم نیست که جانسون نمیخواد دوره دیگر رو نامزد بشه. نیکسون شروع میکنه به یه خورده بررسی کردن که من میخوام بیام توی انتخابات، میخوام بیام نامزد انتخابات بشم. و بعدم میگه که یک سفری میخوام برم به شرق، به آسیا، یک سفر حسن نیتی. زاهدی میگه که خوبه که نیکسون بیاد شاه رو هم ببینه. شاه ولی موافق نیست. میگه که اولا که نیکسون بالاخره انتخاباتی رو شرکت کرده و باخته و ستاره بیفروغیه در سیاست آمریکا، دورش گذشته، اومد تلاشش کرد، زورشو زد و نشد دیگه، رفت. بعدش هم جانسون رئیس جمهوره، یعنی رئیس جمهور مستقری نشسته. حالا من یک کسی که میخواد کاندیدا بشه از حزب مخالف بیاد اینجا چه مناسبتی داره ببینیمش و اینا. زاهدی ولی که رابطه رو نگه داشته بود با نیکسون و با راکفلر و با گلدوارر و با ریگان و با اینجور آدما رابطه رو برقرار نگه داشته بود و تماس داشت، گفتش که پیشنهاد کرد به شاه که نه، شاه رفته بود سوئیس تعطیلات اسکی، گفتش که نه، به نظر من بهتره که شما ببینیدش. زاهدی خیلی هم راحت، از معدود کسایی بود که با شاه خیلی راحت صحبت میکرد.
گفتش که بیاد. شاه هم آخرش قبول کرد، گفت بیاد تشریفاتی ببینمش و تصمیم خیلی درستی هم از آب در آمد. به خاطر اینکه حالا اون موقع معلوم نبود، ولی بعد از این چند ماه بعد از این جانسون گفتش که دیگه نمیخوام توی انتخابات بیام، نامزد نشد، کشید کنار از دور بعدی و نیکسون شد رئیس جمهور. نیکسون اومد توی انتخابات و بعدم شد رئیس جمهور. در نتیجه اون دیداری که کرده بودن قبل از انتخابات بسیار دیدار مهمتری هم شد. همون موقعی هم که دیدار کردن معلوم بود دیدار مهمی بوده، حداقل برای نیکسون. چند ساعت صحبت کردن. این سال 67. 14 سال حالا میگذره از اولین باری که همدیگر رو دیدن. هر دو پخته تر شدن. شاه کنترل بسیار بهتری داره روی اوضاع، آریامهر شده، تاجگذاری کرده. 26 سال بعد از پادشاه شدنش میدونیم شاه تاجگذاری کرد و تصویری که الان از خودش داره و دوست داره از خودش بسازه تصویر کوروش بزرگه که قرار ایران رو ببره به دروازه تمدن بزرگ. انقلاب کرده، انقلاب شاه و ملت کرده، یک دوره ای از اصلاحات اقتصادی و سیاسی و اجتماعی رو شروع کرده، دوره درخشان اقتصادی داشته، اعتراضاتی شده، اعتراضات رو سرکوب کرده، بعدم یه طوری سیستم رو چیده که از امور روزمره دولت فارغه، توش دخالت نداره، با نخست وزیرایی که مثلا نگرانش بکنن و اینا دیگه لازم نیست سر و کله بزنه، داره با هویدایی کار میکنه که ازش مطمئنه، اونم داره کار خوب پیش میبره. شاه میتونه تمرکز کنه با خیال راحت روی اون کارهای کمی که برای خودش ورداشته و توش هم هی بهتر و بهتر و مجربتر هم شده، از جمله روابط خارجی و امور بین الملل. یعنی یه طوری که وزارت خارجه عملاً منشی و مجری تصمیمات شاه، وزیر خارجه خیلی آدم مهمی نیست، تو تصمیم گیری نیست، تو خیلی از دیدارهای مهم اصلا شرکت اصلا راش نمیده شاه وزیر خارجه رو. یه سری از جلسه هایی که ما تو این ویدیو هم دربارش صحبت میکنیم، تو کتابا هست و اینا، ما تنها راهی که بدونیم تو این جلسه چه اتفاقی افتاده، تنها سندی که داریم یادداشتایی که کیسینجر و نیکسون از اون جلسه ها داشتن. شاه یادداشتی نداره، کس دیگری هم نبوده توی اون جلسه که ما ببینیم اینا راست میگن یا دروغ میگن یا هر چی گفتن، چی گرفتن، ولی به هر حال اینطوری شاه کس دیگری رو نمیبره، حتی وزیر خارجه رو توی جلسه نمیبره. توی چنین شرایطی خلاصه شاه نیکسون رو میبینه. نیکسون هم تغییر کرده توی این 14 سال. نیکسون قبلا توی کنگره بوده، معاون رئیس جمهور بوده، بالا و پایین سیاست رو یه خورده دیده، رفته الان با یه برند جدید سیاستمدار پخته و خردمند و اینا میخواد برگرده به بازی و وقتی همو میبینن میفهمن که چقدر در سیاست بین الملل اینا مثل هم فکر میکنن. درباره امنیت خلیج فارس صحبت کردن، درباره شوروی صحبت کردن، درباره نفت صحبت کردن، درباره رفتارهای متناقض بریتانیا صحبت کردن. بسیار نقطه مهمیه این دیدار. موقعی که میگم انگلیس از خاورمیانه رفته بود بیرون، اسرائیل تبدیل شده بود به قدرت جدیدی در خاورمیانه و آمریکا یا حداقل نیکسون دنبال یک متحدی میگشت که بتونه خلیج فارس رو مدیریت کنه، یا اینطوری بگیم آمریکا دنبال سیستمی میگشت که بتونه خلیج فارس رو باهاش مدیریت بکنه و شاه دنبال کسی میگشت که به حرفش گوش کنه، که بگه که مدیریت اینجا رو بسپر به ما و کسی هم باشه که گیر دموکراسی و اینا نده، خیلی با نظام پادشاهی مشکلی نداشته باشه. نیکسون هم بعدا خودش گفت درسته ایران دموکراتیک نیست، ما میخوایم که متحدینمون دموکراتیک باشن، این ایران نیست، ولی این نظامی داره که اونجا داره کار میکنه، داره جواب میده. یک دیکتاتوری بی خطر. یه جای نیکسون میگفت ملت ایران آماده دموکراسی نیست. در انگلستان هم سالیان درازی طول کشید، سرها بریده شد، خونها ریخته شد تا رسیدن به این نظام فعلی. حرفایی که خب خیلی برای شاه شنیدنش خوشایند بود. شاهی که از دهن رئیس جمهورهای قبلی آمریکا هی دعوت و فشار به دموکراتیک کردن و اینها شنیده بود، این حرفا واقعا موسیقی دلنوازی بود در گوشش. خیلی خلاصه با هم حال کردن و بعدم که نیکسون رئیس جمهور شد، شاه داشت طرح ایران مدرن رو میریخت، ایران رو به چشم کشوری میدید که باید قدرت شاهنشاهی قدیمیش برگرده، قدرت اول منطقه باشه، همکار آمریکا باشه، نه وابسته آمریکا. و
در نیکسون هم عملگراییش رو دید و پسندید و ضد کمونیست بودنش رو که مثل خودش بود دید و پسندید و اشتراک نظرشون در این که هر ملتی باید دنبال متحد طبیعی خودش باشه و خیلی اشتراکاتشون واقعا خیلی زیاد بود. هم با نیکسون هم بعداً با کیسینجر. شاه میگفت ایده های ژئوپلیتیکی کیسینجر مثل ایده های خودم اصلا. اینی که زمینه این همکاری خوب بود. منتها اطمینان 100% به همدیگه ندارن. به هر حال اینا نظراتشونه. واقعیت وضعیت هم مهمه. واقعیت وضعیت اینه که داستان همچنان داستان جنگ سرد. اصل قصه سیاست‌های منطقه‌ای آمریکا نهایتاً باید در دل سیاست‌های جنگ سرد آمریکا کار کنه و جواب بده. بر همینم شاه اونجایی که میبینه اینا میرن به سمت تنش زدایی یه مقدار نگران میشه، چون سیاست کیسینجر و نیکسون در جنگ سرد دیگه کانتینمنت که نیست که تنش زداییه، دتانته و این یه خورده برای شاه نگران کننده است، چون بالاخره میگه که نکنه ما اینجا بشیم وجه المصالحه وجه المعامله مثلا ایران رو بخوام سر ایران معامله کنن اینا با شوروی. ولی از اینا گذشته شاه میتونه اثر بذاره روی اینکه نیکسون چطوری فکر کنه به آسیا و به نقش آمریکا در آسیا. نیکسون میدونیم وقتی که اومد برای ویتنام سیاستشو پرده برداری کرد، ایده این بود که جنگ ویتنام رو ویتنامی کنیم. یعنی چی؟ یعنی کار رو بسپریم دست خودشون، ما کمکشون کنیم ولی کار خودشون بجنگن، ما نریم بجنگیم اونجا. اینم خب ایده‌ای بود که شاه بسیار میپسندید. دوست داشت دخالت آمریکا در منطقه یک همچین شکلی داشته باشه. آمریکا خودش مستقیم نجنگه، حمایت بکنه، تجهیز بکنه، ایران بتونه اون کار رو مثلا انجام بده در منطقه. این برون سپاری کارها مخصوصا در جهان سوم خیلی چیزیه که جفتشون میپسندن. از نظر نیکسون جهان سوم سرچشمه بی‌نظمیه، واقعا چیزی نداره که برای آمریکا مهم باشه بجز اون چیزی که روی رابطه با قدرت‌های بزرگ تأثیر میذاره، منافع آمریکا رو میتونه به خطر بندازه و اون چیز مثلا نفت خلیج فارسه، مثلا مسئله اعراب و اسرائیله که اون موقع قدرت گرفتن نیکسون تنششون بالا هم هست. نیکسون سال 68 میاد، یک سال قبلش جنگ 6 روزه بوده، عرب‌ها شکست پرتلفاتی خوردن، مادی و روحی روانی، فضا پرتنشه و گفتیم بریتانیا هم داره از خلیج فارس میره بیرون. این یک بخشی از تغییر چهره دنیاست بعد از جنگ جهانی دوم، پایان دوران استعماره و شروع نظم جدیدی در جهان. بریتانیا دیگه نه زور اینو داره که بخواد مسائل خارجی رو اونطوری بهش توجه بکنه و امپراتوری اداره کنه اینا، و بعدش هم واقعا مسائل داخلی خودش احتیاج به رسیدگی بیشتری دارن. در ادامه روندی که از بعد از جنگ شروع شده، از دکترین ترومن تا عملیات آژاکس در ایران تا بحران سوئز، اینا دیگه سال 69 بریتانیا میگه ما برنامه‌مون اینه که از خاورمیانه بیایم بیرون، ما بیایم بیرون و حالا آمریکا باید تصمیم بگیره یا مستقیم خودش نیرو بیاره یا یکی رو که متحدشه و بهش اطمینان داره تجهیزش کنه که اینجا رو اداره کنه، حواسش بهش باشه. و اینجا اونجاییه که یک نقش مناسبی برای ایران پیدا میشه. این همون نقشه‌ای که شاه برای ایران میخواد دیگه. یکی از داستانایی که باهاش سعی میکنه آمریکا رو راضی کنه به فروش سلاح بیشتر همینه که ما برای شما این کار رو اینجا میتونیم انجام بدیم. مسلماً برای ایران یک رول بین‌المللی هم هست که ما قادر، آماده و لایق اجرای اون رول نجیب بین‌المللی هستیم. یعنی نه فقط به ثبات منطقه خودمون کمک بکنیم، بلکه به ثبات مناطق نزدیک به خودمون نیز کمک بکنیم. داستان دیگری که داره برای گرفتن سلاح‌های بیشتر برجسته کردن تهدیدهایی که علیه ایران هست به عنوان یک متحد آمریکا، از جمله تهدید سرخ از طرف شوروی، از جمله در درجات دیگه تهدید عربی که توی این سالها اتفاقا از کنار گوش ایران از عراق صداش بلند شده. ایران واقعا نگران عراق جدیده. عراق مثل بقیه کشورهای پسا استعماری که مرزاشو دیگران اومدن رو کاغذ کشیدن، مرز طبیعی نداره، گرفتاری داره، گرفتاری جغرافیایی بزرگ داره. یک مشکل بزرگ عراق اینه که به خلیج فارس دسترسی درست حسابی نداره.
مرز آبی محدودی داره و بندر بزرگ تجاری نظامی اینا نمیتونه اونجا بسازه. واسه همینم کویتو میخواستن که انگلیسی‌ها ندادن بهشون. در نتیجه آخرش عراق موند و عملاً همین دسترسی به اروندرود ما شط العرب اونها، رودخونه‌ای که برای اینکه توش کشتیرانی بخواد بکنه اجازه ایران رو لازم داشت. حالا البته مرز ایران عراق مشکلات دیگه هم داشت، ولی مسئله اصلی اروندرود بود، اون مرز آبی بود. مرز آبی مشکل عراق بود، البته این طرف مرز مشکل ایران بود. مشکل ایران اینه که خب در خوزستان با عراق مرز طبیعی نداره، یعنی این ور اروند دیگه دشت‌های بازه، اونم خوزستان ثروتمند و مهم. و روی خود اروند هم این که مرز کجا باشه سرش اختلاف بود. یعنی ایران میگفت طبق قانون کلی مرزهای آبی اون جایی که عمیق ترین قسمت رودخونه است میشه مرز. عراق میگفت نه، ما زمان رضا شاه یک پیمانی بستیم قبل جنگ جهانی دوم که ما طبق اون پیمان حق عبور و مرور داریم، ما احتیاجی به اجازه ایران نداریم. حالا اونم یه پیمانی بود که تحت فشار انگلیسی‌ها بسته بودن و اینا، ولی به هر حال بسته شده بود. و بعد از اون موقع حالا تا موقعی که ما الان داریم صحبتشو می‌کنیم آخر دهه 60 دهه‌های ناآرامی بود در عراق. چند بار کودتا شد، حکومت مستحکمی مرکزی نداشت، خیلی وقتا این شط و رود برای همین مسئله نشده بود. منتها خب تنش بود تا حزب بعث در عراق کودتا کرد 1 سال قبل از اینکه نیکسون بیاد به قدرت و اختلافات با ایران رفت بالا. صدام که اون موقع معاون بکر بود، حسن البکر بود، تنش رو برد بالا تا جایی که گفت ما اصلا سر اروند دعوا نداریم با ایران، که ما اروند که اصلا مال ماست، دعوای ما با ایران سر خوزستانه. سوار موج پان عربی هم شده بود که آره ما واسه عراق نیست که جلوی ایران داریم میجنگیم میایستیم، جنگ که نبود اون موقع، ما دروازه شرقی هستیم، ما واسه همه عرباست که اینجا باید بایستیم سر جای خودمون، واسه حق اعراب در آبراه شط العرب برای دفاع از ثروت ملل عرب ما باید همچین کاری بکنیم. و بعثی‌ها که اومدن گفتن کشتی ایرانی حق نداره بره بیاد. در ایران هم از ایران هم صداهای بلند میشد که اصلا عراق که اینا، عراق در خاک ایران بوده، پایتخت ایران همیشه توی عراق بوده در زمان باستان، اینا همش باید اصلا ملحق بشه به ایران. لفظی تنش خیلی بالا بود، هر دو طرف هم تهدید میکردن که اگه کوتاه نیای جنگ میکنیم و این دوباره یک معضلی بود که آمریکا از بریتانیا به ارث برده بود دیگه. برای آمریکا چیزی که اینجا مهم بود این بود که جنگ نشه. تمام این مدتی که توی آمریکا یک عده‌ای میگفتن به ایران سلاح نفروشیم، میگفتن که ایران رو بهش سلاح بیشتر بدیم، قدرت شاه بیشتر بشه، منطقه ناامن میشه. اونایی هم که متحد شاه بودن، متحد ایران بودن در امریکا، اینا هم میترسیدن که اگر جنگ بشه این تصویری که ایران داره تیره بشه، دیگه کنگره فروش سلاح رو به ایران تایید نکنه. بحران اون موقع البته خیلی تنش از یه حدی بالاتر نرفت، موقتا حل شد. حالا یه وقتی شاید داستان اروند و اختلافات مرزی ایران و عراق رو تعریف کردیم، ولی ایران هم دید بالاخره آمریکا جنگ نمیخواد، عراق هم با همون تهدیدا رفت عقب. ولی خلاصه معلوم بود که منطقه بحران داره دیگه، بحران خیزه. و بحران خلیج فارس یعنی تنش در اقیانوس هند، در کشورهای جنوب آسیا و خلاصه گرفتاری‌های بزرگتر. منتها بحران نشد، ولی یه چیزی داشت، یه بیدارباشی داشت برای بعضی از آمریکایی‌ها. اونجایی که شاه کوتاه نیامد که جنگ نکنه، یعنی به خواست آمریکایی‌ها عمل نکرد. حتی نماینده فرستاد به سنا بگه که ایران با هر گونه حمله عراق مقابله میکنه و شدید هم مقابله میکنه. نیومد تنش رو کم بکنه. و این یک پیغام واضحی داشت. پیغامش این بود که ایران دیگه لزومی نمیبینه ملاحظه آمریکا رو بکنه، میتونه خودش تصمیم گیر باشه. این یه پریویوی بود از طرحی که شاه داشت برای نقش ایران در خاورمیانه، کشور مقتدری که از پس خودش برمیاد، اگر سیاستی رو تشخیص بده که درسته میتونه اعمال کنه، میتونه موازنه قوا رو در منطقه اونطوری که خودش میخواد و البته اونطوری که آمریکا میخواد برقرار بکنه. و این یعنی دیگه ایران بهترین گزینه است که دکترین نیکسون رو در خلیج فارس پیاده بکنه. شما اگر دنبال متحدی میگردی که بتونه اینجا رو اداره بکنه بدون اینکه خودت درگیر بشی، اونطوری که نیکسون دوست داشت انجام بده، ببین که ما چقدر
آماده این براش. پس وضع این بود، سابقه روابطم این بود تا نیکسون شد رئیس جمهور. نیکسون 5 سال رئیس جمهوره و تو این 5 سال شاه و نیکسون 5 بار همدیگر رو میبینن. گفتیم تا قبل از اینم 2 بار همدیگر رو دیدن. تو این 5 سال هم 5 بار میبینن. 3 بار نیکسون میاد تهران، 2 بار هم شاه میره واشنگتن. دفعه اولش هم همون تازه است، تازه نیکسون رئیس جمهور شده، آیزنهاور میمیره، مراسم تشییع جنازه شاه یکی از مهمانان عالی رتبه است، میره اونجا و نیکسون رو میبینه و یک مذاکره هم میکنن. درباره چی؟ درباره اینکه این سیاست آمریکا در منطقه غرب آسیا باید عوض بشه. سیاست چیه؟ سیاست دو ستونیه. اصطلاحاً بهش میگن سیاست دو ستونی. حالا بعضیا میگن این اصطلاح درستی نیست، ولی فعلا ما با همین کار میکنیم. سیاستی که زمان جانسون بود، سیاستی که جانسون در واقع از زمان، چون بریتانیای همین سیاست رو انگار داشتن، جانسون هم داشت تکرار ادامه میداد همین رو. دو ستون، یک ستون ایران، یک ستون عربستان. شما از این دو ستون حمایت کنید، موازنه رو اینطوری برقرار کنید. و شاه ایدهش اینه که اینو بذارین کنار، سیاست تک ستونی رو دنبال کنید. شما بیاید پشت ما، قدرت اصلی ایران، خلیج فارس دریای ایرانیه، ما هم که قوی هستیم، متحدم با شما هستیم، بیاین بسپرینش به ما. و اینجا هم وضع ایران رو استفاده میکرد به عنوان دلیلی که این ایده درستیه، هم وضع عربستان رو میگفتش که عربستان ممکنه که به نظر بیاد ملک فیصل قدرت داره و اینا، ولی اوضاعشون بی‌ثباته. عربستان رفته سمت مدرن شدن و شرکت‌های آمریکایی و سرمایه‌گذاری و نفت و اینا، ولی شرایط داخلیش میگفت مستعد مشکله. هم جنبش‌های کارگری خورده درست شده از دل اون ساخت و ساز سریع و اینا، هم از اون طرف همون چند قدمی که در راه تجدد و مدرنیزاسیون و اینا برداشتن صدای وا اسلامای علما رو در آورده. شاه اینو میدید، به آمریکا میگفتش که اینا متزلزلن، ملک فیصل هست ولی پادشاه بعدیش این قدرت رو نداره، انتقال قدرت معلوم نیست چطوری میخواد باشه. شما اگه روی عربستان حساب کنید داری روی یک کشور بی ثباتی سرمایه گذاری میکنید و شما خیلی حمایت باید بکنید که اینو بکنید دو ستونی، به خاطر اینکه دو ستونی که موازنه طبیعی نیست، موازنه ساختگیه. برای اینکه دو ستونیش کنید کلی باید از عربستان حمایت بکنید. شما بیاید همه حمایت رو بیارید پشت ایران. این ایده ولی خب مخالف زیاد داشت اون موقع. حداقل تو اون سفر اولی که شاه رفته بود حتی کیسینجر هم مخالف بود. کیسینجر دست راست نیکسون بود در مسائل بین المللی. به نیکسون میگفت گوش نده این حرف رو، میگفت درباره ایران خیلی محتاط باید باشه، همون سیاست دوقلوی ایران و عربستان رو پیش ببر. من میگفت چیزی نمیفهمیدم از این داستان ایران و عربستان و شناختی هم از منطقه نداشتم، ولی چیزی که برام مهم بود شوروی بود. میگفت به شاه بگو نمیشه، بگو ما کشورمون دموکراتیکه، ما مجلس داریم، اینطوری نیست که رئیس جمهور یه تصمیم بگیره بخواد توافق کنه همون سیاست رو بره اجرا بکنه و اینا. نیکسون هم تقریبا پیچوند، یعنی گفت حالا وقت بیشتری میخوام، اینا وقت گرفت که بیشتر بره ارزیابی بکنه. قبل از اینکه برگردیم ببینیم این سیاست چطوری پیش رفت، یکم به این حرف شاه دقت بکنیم. خیلی جالبه واقعا مقایسه‌ای که درباره وضع ایران و عربستان میکنه. ظاهر کار دست کم نشون میده که شاه درست داره میگه. کنترلش روی اوضاع در ایران خیلی بیشتر از ملک فیصله. اعتراضات رو سرکوب کرده، خمینی تبعید، حزب توده کاملا خلع سلاح. یه مخالفت‌های دانشجویی از اونم شاه میگفت به آمریکایی‌ها که این 10% دانشجوها فعال سیاسی هستند، که نیکسون میگفت خب تو آمریکا که بیشترن مخالفان سیاسی ما تو دانشجوها. ولی این تصویر رو میتونه نشون بده که من کنترل کشور دستم. و عربستان رو میگفتش که انتقال قدرت از ملک فیصل به بعدیا مشکل خواهد بود و متزلزل و اینا. ما واقعیت تاریخی رو میدونیم که خب برعکس شد. یعنی اوضاع در عربستان اونی نشد که شاه میگفت. انتقال قدرت از فیصل به جانشینانش و ادامه خاندان سعودی کم و بیش کم دردسر انجام شد، بی دست انداز نبود، ولی خب در مقایسه با شاهی که اصلا نتونست حکومتش رو تمام بکنه ثبات بیشتری نشون داد عربستان سعودی. حتی همون سال 57 که ایران انقلاب شد، عربستان هم یک شورش مذهبی شد که آل سعود رو سرنگون کنن اینا، ولی نگرفت. در ایران شاهو برداشتن ولی اونجا نشد. یعنی اتفاقا اون حرفایی که شاه درباره عربستان میگفت بیشتر درباره ایران درست درآمد.
و الان که نگاه کنیم اون دلایلی که برای ضعیف دونستن عربستان می آورد، دلایلی که همون موقع برای ایران هم صادق بود. منتها خب هم عربستان دهه 70 اصلا جاه طلبی شاه رو نداشت و همین که عربستان اصلا هویت خودش رو، سیاست خارجیش رو کاملا مقابل اسرائیل تعریف کرده بود اون موقع. برای همین شاه تونست یک توفیقی پیدا بکنه که اون نقشی رو که میخواد بازی بکنه. نقش چی بود؟ ژاندارم منطقه بود اصطلاحاً میگن دیگه. کشور قدرتمندی که هم نظم منطقه رو حفظ بکنه، هم امنیت مسیر نفت رو. البته اینطوری نیست که تا شاه بگه آمریکایی‌ها بپذیرن. اولش که گفت نپذیرفتن. حالا میگیم آمریکایی‌ها هم حرف دقیقی نیست دیگه، چون آمریکا در همه اون سالها و این سالها حکومت آمریکا توش صداهای مختلفی هست. حتی در دولت موضع پنتاگون و وزارت خارجه و CIA اینا خیلی با هم فرق میکرد و خیلی هنوزم ممکنه فرق کنه درباره ایران. اون موقع که شاه این رو گفت در سفر بعد تشییع جنازه، زمان تشییع جنازه آیزنهاور، کسی اینو نپذیرفت. ولی کم کم در سالهای بعد در واشنگتن برای این حرفا گوشهای خریداری پیدا شد. در وزارت خارجه، در آدمای کیسینجر، در CIA و کم کم همه جا بجز پنتاگون میرن به سمت این که بله، مهار شوروی و همپیمانان عرب شوروی در خاورمیانه یک نفری، یک قدرت محوری باید داشته باشه در منطقه و اون هم ایرانه. یعنی ایران باید در خلیج فارس دست بالا رو داشته باشه، قوی ترینه، باثبات ترینه، متحد ما هم هست، چرا که نه. نیکسون وقتی که این سیاست رو پذیرفت و در واقع سیاست آمریکا عوض شد، به شاه نوشت که من موافقم که ایران نقش مهمی داره در دکترین من. ما اشتراک نظرمون زیاده، ایران میتونه نقش شوروی رو در منطقه کم بکنه و از این جور صحبت‌ها. این تغییر سیاست آمریکا از اون سیاست دو ستونی ایران و عربستان که از زمان بریتانیا بود و زمان جانسون بود، به سیاست عملاً تک ستونی پشت سر ایران. حالا یه سوال جالب اینه که آیا این انتخاب بود برای آمریکا یا اجبار بود؟ اصلا آمریکا گزینه دیگری داشت یا نداشت؟ چون رو کاغذ میگیم خب داشت دیگه، میتونست این سیاست ستون دوقلو یا دو ستونی تک ستونه بشه ولی تکیهش رو عربستان باشه رو کاغذ، اگه هیچی درباره این کشورها ندونی، یا همون دو ستونه رو پیش ببرن، یا یه پیمان امنیتی توی منطقه بهش برسن که اصلا خیلی وابسته به یک کشور نباشه. منتها اینا واقعا فقط رو کاغذ. وضع واقعی رو که نگاه کنی، وضع ویتنام رو که نگاه کنی، تعهدایی که بین‌المللی که آمریکا همون موقع داشت و اینا رو که نگاه کنی، می‌بینیم که عربستان نمیتونست ستونی با تک ستونی باشه. اصلا عربستان واقعا ستونی نبود، نه قدرتی داشت، نه تمایلی به اینکه این نقش رو بازی کنه داشت. اصلا نمیخواست ستون سیاسی امنیتی آمریکا بشه در منطقه. تنش بین اعراب و صهیونیست‌ها در اوج بود. سالهای بین دو جنگ خونین عربستان نمیخواست متحدین عربش رو از دست بده. ملک فیصل اعتقادش این بود که صهیونیست‌ها و کمونیست‌ها دستشون توی یک کاسه است و اینا میخوان اتحاد اعراب و آمریکا رو از بین ببرن. برای همین ترجیح میداد که سکوت کنه و وارد اون قصه امنیتی سیاسی و اینها نشه. و عربستان ضعیف هم بود، یعنی حالا نخواستنش یه داستان بود. عربستان از پس یمن نتونست بر بیاد. یمن شمالی حمله کرد عربستان، ایران بود که ضد هوایی فرستاد، تانک فرستاد بتونه دفاع کنه از خودش. بعدم قول داد شاه که ما بعداً هم اگه کمکی لازم بود هستیم، که همون نقشی بود که شاه میخواست داشته باشه. یعنی عملاً به نظر میرسه خیلی گزینه دیگری هم نداشتن آمریکایی‌ها. ولی شاه تونست نشون بده که بله، در این شرایط که منطقه شما دنبال یک ژاندارمی در منطقه هستید، ما میتونیم این کار رو بکنیم. این چیزیه که وقتی که شاه رفت در مقابل یمن به عربستان کمک کرد نشونش داد، چیزیه که در ماجرای جزایر سگانه نشونش داد، چیزیه که در جنگ ظفار نشونش داد، چیزیه که در دفاع ایران از اردن جلوی فلسطینی‌های صاف میتونیم ببینیمش. در جنگ هند و پاکستان میتونیم ببینیم که پاکستان شرقی جدا شد، بنگلادش شد، ایران رفت کمک پاکستان جلوی هندی که پشتش به شوروی گرم بود، رفت به کمک سومالی جلوی اتیوپی که پشتیبانی شوروی رو داشت. خیلی جاهای مختلفی داره میره. دوره‌ای که ایران شروع کرده نقش مهمی در منطقه بازی کردن. قبلش از این خبرها نیست، ولی حالا توی همه اینا اینطوری که یه فرصت‌هایی پیش میاد و ایران میره نقشی بازی میکنه. نه که تو همش موفق باشه، تو همش موفق نیست، تو بعضیش موفق نیست. یعنی مثلا اون جنگ با پاکستان رو هند پیروز میشه، ولی
هیچ کس تو همه سیاستاش موفق نیست. مهم اینه که فرصتی پیدا میکنه که اون نقشی رو که میخواد بتونه بگیره. در جهان سوم بحران هایی که درست میشه، ایران متحد آمریکا میره و به یه کاری میکنه که بدون اینکه آمریکا خودش رو درگیر بکنه این بحران ها مدیریت بشه. این همون چیزی که شاه میخواست. در غیاب بریتانیایی که اینجا بود و شیوخ و چیده بود دور خلیج فارس و الان دیگه رفته بود، از هند رفت و از سنگاپور و هنگ کنگ و سوئز و عمان و یمن و از همه اینا رفته بود. ایده شاه این بود که چرا یکی از اون سر دنیا بیاد اینجا ناوگان دریایی بیاره؟ چرا آمریکا بخواد پست و تحویل بگیره از انگلیس؟ چرا ما نگیریم؟ خلیج فارس دریای ایرانی باید دست ما باشه. و الان در ابتدای دهه 70 میلادی با وضع اقتصادی ایران با حضور نیکسون در کاخ سفید زمینه آماده شده بود که بشه چنین سیاستی رو جلو برد. زمینه آماده شده بود، ولی به این معنی نیست که هیچ مقاومتی در مقابلش نبود. مقاومت در مقابلش بود، ولی حالا اتفاقاتی هم میافتاد که کمکش میکرد. مثلا اینکه اون چیزی که شاه همش خطرش رو هشدار میداد اتفاق افتاد. شاه همش میگفت شوروی داره تو منطقه یارگیری میکنه و اینا، و این اتفاق افتاد. هند رفت با شوروی قرارداد بست، متحد شد. عراق و مصر رفتن نزدیک شدن به شوروی. دیگه واضح بود که شوروی داره به ایران، به آبهای جنوبی نزدیک میشه. و توی یه همچین وضعیتی بود که نیکسون برای دومین بار در دوره ریاست جمهوریش آمد ایران. 6 سال قبل از انقلاب این اومد ایرانی که حالا خیلی هم ثروتمند و خیلی هم پول از درآمد نفت و اینا داره و همه این سالا میخواسته خرج نظامی بکنه و یا نمیتونسته و یا پول نداشته و یا نمیدادن و یا هرچی. نیکسون تو این شرایط اومد ایران. حالا یه گزارشایی هم دست نیکسون هست که ایران داره زیاد خرج نظامی میکنه، داره از جلوی توسعه‌اش رو میگیره. این کیسینجر حتی گفته بود اصلاحات شاه داره تنش داخلی ایجاد میکنه. CIA به نیکسون گزارش داده بود که ممکنه بعد از شاه سلسله پهلوی نتونه دوام بیاره. خود نیکسون یه جاهایی گفته بود نگرانه که این توسعه و ثبات ایران بیش از حد به رهبری خود شاه وابسته باشه. نهادهای دیگه، رهبران سیاسی دیگه اونقدری قدرت نداشته باشن که اگر یه وقتی شاه نباشه انتقال قدرت بدون انجام بشه. یعنی این نگرانی ها وجود داره. ولی نیکسون میاد و سفر مثبتی میشه. نیکسون توی در واقع قبلش رفته شوروی، داره از شوروی برمیگرده. شاه دوباره نگرانیشو از دتانت و اینها میگه. نیکسون بهش میگه نگران نباش. نیکسون به شاه میگه از من محافظت کن، میگه پروتکت می. خیلی جالبه. شاه میگه که من برای اینکه نگران نباشم باید بتونم به شما اعتماد کنم. ما باید بتونیم مثل اسرائیل روی پای خودمون باشیم. ما میخوایم مدرن ترین سلاح‌ها رو داشته باشیم و اینا. گفتگوهای سازنده‌ای میشه. هم بهشون خوش میگذره. نیکسون بعدن میگه که آره درسته من از کرملین اومده بودم و کرملین قصریه و این حرفا، ولی 8 روز کرملین واسه من جهنم بود تا اومدم ایران و تو کاخ شاه تونستم یک نفسی بکشم. داستانم زیاد داره این سفر. یه شب هویدا کیسینجر رو انگار میبره یک کلابی که مست میشه. کیسینجر یه داستانه من الان درست یادم نیست، بر همین نمیگم. اگرم اشتباه نکنم تو بولینگ ابدو بود. یه داستانه اونطوری داره. بعد اون مدتی که اینجا هستن انفجارایی میشه توی تهران، چند تا بمب گذاری میشه. نیکسون رو میخوان صبح ببرن مقبره رضا شاه. خبر میاد که بمب گذاشتن، کارخونه پپسی بمب گذاشتن، یه شرکت ایتالیایی بمب گذاشتن، یه شرکت آمریکایی بمب گذاشتن، مرکز فرهنگی بریتانیا بمب گذاشتن، یه ماشینی ژنرال آمریکایی توش تصادف میکنه. نشون میده که یک تنشی این آرامش ظاهری هست. دوره هم هست که کارهای چریکی تو ایران زیاد شده بود. الان که میخونیم میفهمیم که اینا اتفاقای مهمی بود، ولی اون موقع تصمیم گرفتن خیلی به رو خودشون نیارن و مذاکرات رو ادامه بدن و خیلی هم دیدار موفقی شد و هر دو راضین. و علم میگه که بعد از اینا شاه خیلی خوشحال بود. بعد از این جلسه ها میگفت هر چی گذاشتم جلو نیکسون قبول کرد و اغراق هم نمیکرد. طبق اسناد وزارت دفاع آمریکا، نیکسون تو این سفر علیرغم مخالفت پنتاگون حتی پذیرفت که نیروگاه هسته‌ای و سوختش و اینا رو هم به ایران بفروشه. و من وقتی که اینو خونده بودم فکر میکردم دیگه این بالاترین دستاوردیه که شاه تونسته بود توی اون مذاکرات بگیره، تا وقتی که یک کتاب تازه خوندم در این باره. خیلی جالب تر بود. این کتاب شاه و شطرنج قدرت در خاورمیانه. این خیلی حرف جالب تری توش بود. میگفتش آقای آرش رئیسی نژاد که اینا دستاورد بود، ولی میگفت یه اتفاق مهمی که اینجا افتاد این بود که آمریکا اومد شد حامی و همراه ایران در سیاست خارجی غیر دولتیش.
این خیلی حرف جالبیه، یه خورده ممکنه به نظر حاشیه بیاد ولی به نظرم خیلی مهمه. یه روابط ایران داشت خب با کشورهای منطقه، با عراق و با عربستان و با ترکیه و لبنان و اسرائیل و اینا، رابطه بین دولت ایران و دولت‌های این کشورها. یه سری رابطه هم ایران شروع کرده بود با سازمان‌های غیر دولتی در منطقه، یه رابطه پیچیده‌ای با کردهایی در عراق و یه رابطه‌ای در حدی پایین‌تر با شیعیانی در لبنان. این سوای رابطه ایران با دولت‌های این کشورها بود. تو اون کشورها با دولتشون نبود، در ایران هم در واقع از طریق دولت و وزارت خارجه نبود، شاه بود که داشت اداره می‌کرد این رابطه ها رو. گفتم حالا تو مذاکرات نیکسون و کیسینجر هم شاه وزیر خارجه رو راه نمیداد. علم میگفت من به جای وزیر خارجه خجالت میکشیدم، شاه بهش میگفت تو مذاکرات شما نمیخوای بیای، برو سر نهار بیا. فقط وزیر خارجه رئیس دفتری بود، مجری سیاست‌های و اوامرش میومد، امر میگرفت، میبرد اجرا میکرد، جواب میآورد، امر جدید میگرفت. در لبنان ایران مثلا یه کارایی میکرد اصلا وزارت خارجه بیخبر بود، یا برعکس یه کاری رو وزارت خارجه میخواست بکنه، شخص وزیر دنبالش بود، آدمی که در لبنان داشت شاه جلوش رو میگرفت یا اصلا نظر شاه رو عوض میکرد، برمیگردوند. نمونهش اینه که وزارت خارجه میخواست که ایران با عرفات و سازمان آزادی بخش فلسطین رابطه برقرار کنه، وزیر خارجه دنبال این کار رفته بود و آماده بود که این کارو بکنه، ولی این کار نشد به خاطر اینکه اون آقای منصور قدر که سفیر کبیر ایران بود در لبنان و از قضا با موساد هم رابطه خوبی انگار داشت، جلوی این کار رو گرفت، تونست جلوی این کار رو بگیره. قدرتش خیلی بیشتر از وزیر خارجه و اینا بود، میتونست، نفوذش هم زیاد بود، با شاه هم مستقیم کار میکرد. اصلا رابطه میگم از طریق وزارت خارجه نبود، رابطه در عراق رو هم که خیلی مهمتر از لبنان بود، در عراق رو هم رابطه با کردها رو ساواک مدیریت میکرد. وزارت خارجه اصلا نمیدونست چقدر رابطه عمیقیه. همونطوری که رابطه با مصر و سوریه و اردن و لبنان هم دست ساواک بود. سفیرای اینجاها آدمای امنیتی بودن، دست سازمان اطلاعات و امنیت کشور بود رابطه با این کشورها، نه دست وزارت خارجه. به صورت سازمانی شاه اصلا وزارت خارجه رو از این داستان خارج کرده بود. یا حالا وزارت خارجه رو توانا نمیدید برای این کار، یا اینکه سیاست‌هایی رو می‌خواست دنبال کنه که اونا اصلا قبول نداشتن و نمی‌کردن، نمی‌خواستن، یا نمی‌خواست بکنه وزارت خارجه، یا اینکه اصلا نمیتونست. شاه به نظرش میرسید که نمیتونه بکنه. به نظر میرسه خلاصه در منطقه تهدیدها و فرصت‌هایی میدید که تصمیم گرفته بود هم سیاست گذاریش رو هم تا حدی اجرای سیاست‌ها رو بده به سازمان امنیتیش. و بعد توی این شطرنج قدرت در خاورمیانه یه مهره‌هایی داشت که اینا بازیگرای غیر دولتی بودن و این مهره‌ها رو مهره‌های توانمندی هم کرده بود، باهاشون حرکت‌های موفقی هم تونست بکنه. مثلا عراق گفتیم خب یه تهدیدی بود، یک مشکلی بود وضعیت عراق برای ایران. این رو تونست با استفاده از سیاست غیر دولتی رابطه با کردهای بارزانی این رو مدیریت بکنه و ازش استفاده کنه، اون چیزی که میخواد رو بگیره. حالا یه وقت دیگه این مفصل‌تر دربارش صحبت میکنیم، ولی اینجا اینو برای این میگیم به خاطر اینکه توی این سفری که نیکسون کرده بود به تهران و گفتیم این دستاورده رو داشت، شاه میگفت هرچی گذاشتم جلوش امضا کرد، اینجا تونست نیکسون رو تو اون بازی هم بیاره، یعنی آمریکا رو همراه خودش بکنه در حمایت از کردهای عراق علیه رژیم بعثی عراق. آمریکایی رو که واقعا سیاستش این بود که کاری به کار اینا نداشته باشه و وارد داستان کردها نشه. یه طوری اومد که دیگه CIA اومد به کمک ساواک و موساد، ساواک و موساد با هم کار میکردن در کردستان عراق علیه دولت بغداد، علیه دشمن مشترک با هم جنگیدن که یه طوری عراق رو درگیر بکنن در جبهه مبارزه با کردها که عراق نتونه از پایین مزاحمتی برای ایران درست بکنه، یه طوری که مشکل اسرائیل هم حل بکنه که میخواد یهودی‌های بیشتری رو ببره اونجا، یهودی‌های عراق بیان از ارومیه برن اسرائیل. یک ساواک کمک بکنه این کار رو بتونن اجرا بکنن. داستان تازه نبود، 10 سال بود که ایران دنبالش بود که آمریکا رو راضی کنه که بپیونده به ایران و اسرائیل در پشتیبانی از این پیشمرگی‌های بارزانی، ولی آمریکا نمیخواست. هم در آمریکا خیلی مخالف داشت، انگلیسی‌ها خیلی مخالفش بودن، ولی آخرش شاه تونست مسئله خودش رو بکنه مسئله آمریکا و آمریکا اعتماد کرد به شاه و قبول کرد که بیاد از زاویه شاه مسئله رو ببینه، مسئله عراق رو ببینه. یعنی چی؟ یعنی شاه تونست ماجرای
جنگ کردها با دولت عراق رو بیاره تو منظومه جنگ سرد به آمریکا بفروشه و این بشه یکی از صحنه‌های جنگ سرد. مثل خیلی از جنگ‌های دیگه ما قبلا تو داستان ویتنام هم دیدیم، خیلی از جنگ‌ها یک درگیری محلی یا منطقه‌ای بودن، جنگ ربطی به جنگ سرد نداشتن، ولی یکی از طرفین برای اینکه دست خودش رو قوی‌تر بکنه پای یکی از ابرقدرت‌ها رو می‌کشید وسطش و اینطوری دیگه اینم میشد یک صحنه از این جنگ سرد. جنگ سرد هم چیز عجیبی بود، جنگی بود نه مرز جغرافیایی داشت، نه زمانی داشت، نه مکانی داشت، همه جای دنیا ممکن بود یک جبهه‌ای از جنگ سرد باشه. یه جبهه‌ش هم شد اینجا به نظر میرسه که اون رابطه شخصی شاه و نیکسون نقش خیلی مهمی داشت، به خاطر اینکه کم نبودن آدمایی که مخالف این قصه بودن، ولی شاه تونست این کار رو پیش ببره، قانع کنه نیکسون رو بر این کار. اینطوری که من میفهمم این دستاورد خیلی مهمیه که شاه از این جلسات داشت، اینکه این در این زمینه جنگ سرد و دکترین نیکسون بلند پروازی های ایران رو به رسمیت بشناسه نیکسون به قول آقای رئیسی نژاد و زمینه رو آماده بکنه که شاه بتونه سیاست خارجی حالا اتفاقا مستقل تری رو پیش ببره. این چیزی بود که واقعا برای آمریکا اونقدر مهم نبود که برای ایران مهم بود. شاه میخواست جلوی 2 تا از تهدیداشو اینطوری بگیره، هم تهدید عربی رو هم تهدید سرخ شوروی رو، جلوی هر دو بازدارندگی ایجاد بکنه با اجرای یک موازنه خیلی سختی با اتحاد با بارزانی که اصلا بهش اعتماد نداشت. برای همین نمیخواست انقدری بهش کمک کنه که بتونه واقعا عراق رو شکست بده، بغداد رو شکست بده، مستقل بشه. آخرین چیزی که شاه میخواست این بود که اونا بتونن مستقل بشن اونجا. انقدری میخواست ازش حمایت کنه که بتونن مزاحم دولت بغداد بشن که ایران بتونه کارشو جای دیگه باهاش پیش ببره. و آخرش هم میبینیم همون برای همین میگم از این مهره تونست استفاده بکنه. کارش که تمام شد، شاه قرارداد الجزایر رو با عراق بست و کردها رو رها کرد و آمریکا رو هم عملا گذاشت در عمل انجام شده. بمونه این داستان شاه و بارزانی و اینا بمونه برای بعد. برگردیم دوباره روی تایملاین ملاقات‌های شاه و نیکسون. این خیلی جالبه. گفتیم جلسه دومشون در زمان ریاست جمهوری دیگه نشانه‌های موفقیت شاه مشخص شده بود. جلسه سوم هر چی که میخواست گرفت از نیکسون و خیلی همه چی خوشحال و فلان اینا، ولی بعد از این جلسه اوضاع شروع کرد به عوض شدن. اوضاع هم در آمریکا شروع کرد عوض شدن، هم در منطقه شروع کرد عوض شدن، هم در دنیا شروع کرد عوض شدن و هم در ایران. سالش رو نگاه کنیم مشخصه. زمان جلسه 1972 نیکسون این جلسه که برمیگرده یه ماه بعدش شروع داستان واترگیت 2 سال البته طول کشید تا رسید به جایی که نیکسون رو انداخت، ولی باطلاقی بود که 26 ماه نیکسون توش دست و پا زد، هی پایینتر و پایینتر رفت و آخرش غرق شد. رابطه ایران و آمریکا عوض شد. حالا البته فقط اون نبود که رابطه رو عوض کرد، اتفاقات دیگری هم افتاد. بحران نفت، شوک اول نفتی، جنگ یوم کیپور که بعدش قیمت نفت در 1 سال 470% رشد کرد، ضربه سنگینی به آمریکا خورد. وضع بد اقتصادی شروع شد از زمان نیکسون و بعد ارث رسید به فورد. داینامیک تازه‌ای بین ایران و آمریکا درست شد. ایران شروع کرد به گشتن دنبال متحدای تازه واسه اینکه به سلاح تجهیزات هسته‌ای برسه. آمریکا رو تحت فشار گذاشت. آمریکا هم از اون طرف توش فورد رئیس جمهور شده بود که دستش دیگه مثل نیکسون باز نبود که حتی اگر بخواد بتونه اونطوری به شاه اسلحه بفروشه. حتی دیگه اونقدر اعتمادم نداشت به شاه، دستش هم باز نبود دیگه. گفتیم قبلا توی داستان‌های واترگیت و چنل بی و همین ویدیوهای نیکسون و اینا اینجا گفتیم بعد از اون جنگ ویتنام و داستان‌های پنتاگون پیپرز و واترگیت و اینا رئیس جمهور خیلی دست و پاش بسته شد. خیلی زیاد باید حواسش به کنگره و اینا می بود، خیلی زیر ذره بین بود. روزنامه‌های آمریکایی شروع کردن و سازمان‌های حقوق بشر از وضعیت حقوق بشر در ایران گزارش دادن، از ساواک. اینا همه زمان فورد جمهوری خواه، هنوز اصلا به زمان دموکرات‌ها نرسیدیم. بعدن حالا دیگه از تک حزبی شدن ایران و مدام رئیس جمهور آمریکا زیر ذره بین و زیر سوال بود که واقعا به شاه میخواید این همه اسلحه بفروشید، این همه قدرت بهش بدید در شرایطی که میبینید وضع ایران اینطوریه. و این زمزمه ها زمان فورد جمهوری خواه شروع شد. دیگه زمان کارتر اوج گرفت و دیگه هم بعدش هم که رسید به انقلاب ایران که خب داستان دیگریه.
رابطه شاه و نیکسون ولی خلاصش اینه که پایانش پایان خوبی نیست. دوباره آخری که جلسه دارن زمان ریاست جمهوری نیکسون، دیگه نیکسون تا زانو یا تو آخریش دیگه واقعا شاید تا گردن باید بگیم تو باطلاق واترگیت. تو جلسه آخر تو کاخ اتاق بیضی شاه یه دلداری هم بهش میده که آره این دموکرات‌ها خیلی دو دوزه بازن و خودشون که تو قدرتن هر کاری بخوان میکنن، از قدرت که میان بیرون شروع میکنن معلم اخلاق و شروع میکنن مچگیری و این حرفا، ولی اینا دردی از نیکسون دوا نمیکنه. چند ماه بعد شاه باید از دور شاهد این باشه که این همپیمان روزگاری قدرتمندش، آدمی که اینقدر به هم نزدیک بودن و همو میفهمیدن و خوب بودن با هم، با سرشکستگی استعفا بده و پستی رو که این همه دوستش داشت، این همه واسش تلاش کرده بود، کارهایی رو که اینقدر براش مهم بود نیمه کاره رها کنه و بره. نیکسون رفت، کیسینجر البته مون تا یه جایی تلاش کرد اون شراکتی رو که با شاه و نیکسون ساخته بودن حفظ کنه، ولی اونم خیلی ضربه خورد. کیسینجر ضربه خورد وقتی شاه اونطوری پشت کردار رو خالی کرد. کیسینجر هم بسیار ضربه سنگینی خورد، گفت میفهمم شاه چرا این کارو کرد، ولی خب ضربه خورد. کلا هم البته دیگه دنیا و ایران و آمریکا و منطقه گفتم هیچ کدومشون اونی نبودن که 2 سال قبل بودن. معاملات اسلحه محدود شد، گزارش‌های حقوق بشری زیاد شد. بعدم که دیگه شاه رفت و شاه که از ایران رفت، کیسینجر خیلی دنبالش بود که شاهو بیاره آمریکا. منتها شرایط یه طوری بود که بعد از انقلاب حتی پناه دادن به شاه بیمار هم کم مخالف نداشت در آمریکا. شاهی که متحد انقدر نزدیکی بود برای آمریکا، الان که از ایران رفته بود و از قدرت هم دور شده بود و بیمار بود، حتی برای مداوا نمیپذیرفتنش. در ایران هم انقلابی‌ها خیلی میترسیدن که شاه بره آمریکا، بعد از اونجا با یه کودتای آمریکایی یا با یه حمایتی، یه حرکتی از سمت آمریکایی‌ها برگرده به قدرت. اتفاقی بود که آمریکا برای چند تا از متحدینش کرده بود، در شیلی، در گواتمالا، شبیهش در یونان، در کنگو. از دید انقلابی‌ها 28 مرداد هم داستانش همین بود و خاطرش هم براشون زنده بود. اینا بر ما یه خورده فاصله با 28 مرداد زیاده، ولی اینا اون موقعی که انقلاب کرده بودن فاصله‌ای که با 28 مرداد داشتن همون قدری بود که ما الان با کوی دانشگاه و 18 تیر فاصله داریم. خاطره زنده‌ای بود براشون و از تکرارش یا تکرار چیزی شبیه بهش میترسیدن. هرچند دیگه واقعا دنیا عوض شده بود، جنگ سردم خنک شده بود، به اون حرارت سابق نبود و آمریکا خیلی احتیاط کرد در پذیرش و درمان شاه و وقتی هم که پذیرفت البته خب خیلی باعث اعتراض شد، هم در آمریکا هم در ایران و دیگه ماجرای اشغال سفارت و گروگانگیری و اون داستان‌ها. 1 سال بعدش هم که شاه در مصر از دنیا رفت و وقتی که از دنیا رفت نیکسون رفت در تشییع جنازه‌اش شرکت کرد. البته بعد در مکزیک هم رفته بود دیده بود شاهو، ولی مصر هم رفت. یک دمت گرمی هم به معرفت سادات گفت که در این تنهایی دم مرگ پشت شاهو خالی نکرده و بهش پناه داده و He saw me and his eyes lit up and he walked over, held both hands out and he said, "How good of you to come. How good of you to come." And I said, "Mr. President, it was very courageous of you to receive the Shah after virtually every other country did not grant him sanctuary." خیلی هم نیکسون منتقد سیاست‌های کارتر بود در قبال شاه. میگفت من اگه میموندم نمیذاشتم حکومت شاه بیفته، حتما وای میستادم پشتش، به خاطر اینکه برای ما انتخاب اینطوری نبود که بخوایم بین شاه و یکی بهتر از شاه انتخاب کنیم. میدونستم اون گزینه دیگه بدتر از شاه برای ما و خلاصه اگه بودم نمیذاشتم. منتها اگه بودم و اینا حرف و خیال دیگه. نیکسون خودش رو هم نتونست نگه داره، با اون طرز کار و طرز حکومت کردنش اسیر شخصیت پراگماتیک و پارانوید خودش شد و این پراگماتیسم، عملگرایی، همون چیزی بود که شاه و نیکسون رو به هم نزدیک هم کرده بود، همونی که شاه رو برد سمت جاه طلبی و بلند پروازی بیشتر توی منطقه. حالا میگم پراگماتیسم و جاه، اینا رو باید خیلی با احتیاط استفاده کردن این کلمه ها رو، چون داریم درباره یک کسی صحبت میکنیم که دوره حکومتش خیلی طولانیه. شاه فازای متفاوتی داشت، هم خودش تغییر کرد و هم شرایط بسیار عوض شد تو این 37 سالی که حکومت کرد. برای همین درست نیست یک کلمه بگیم شاه پراگماتیست بود یا ایدئالیست بود یا چی.
به گوش من این قضاوت اینطوری هم ناقصه هم بیفایده است. چیزی که میدونیم اینه که شاه یک ایدئالی داشت، اینطوری میشه گفت. شاه یک رویایی داشت برای ایران، برای اینکه ایران رو تبدیل بکنه به یک قدرت بزرگ. بلند پروازی داشت، اینو هم تو رفتارش میبینیم، هم توی سیاستاش میبینیم، هم توی تصمیماتش میبینیم و اینا هم از همونجا میاد، عمدتاً از همون ویژنی که داشت میاد. کسایی هستن که میگن این بلند پروازی‌ها اصلا یه بخشش در تاریخ قابل ردیابی، فقط منحصر به شاه نیست. در موقعیت‌های مشابه حاکمان ایران در طول تاریخ هر وقت تونستن همین مسیر رو رفتن و دردناکش این که با تکرار اشتباه‌های مشابه به نتیجه‌های رسیدن که خیلی با هم متفاوت نیست، در درجات متفاوتی از شکست و ناکامی به هم نزدیکه. اینا حرفای جای دیگه است. البته اون چیزی که موضوع این ویدیوه رابطه شاه و نیکسونه که باز درباره این البته بعضیا میگن این رابطه هم خیلی نه که رابطه خاصی نبود، ولی سیاست آمریکا همین میموند به خاطر اینکه آمریکا چاره دیگری نداشت. مشکلاتی پیش اومده بود به خاطر سیاست‌های کندی و جانسون و اینا که دیگه آمریکا باید این مسیر رو میرفت. شاه و آمریکا دنبال مدرن کردن ایران بودن، هم نظر بودن در این سیاست، ولی سر شیوه مدرنیزاسیون تا قبل از نیکسون توافق نداشتن با هم. شاه توجهش به قدرت نظامی بود، پول زیادی خرج اونجا میکرد. آمریکایی‌ها ایدهشون بیشتر زیرساخت‌ها و اینها بود. کندی و جانسون به ایران تسلیحات میفروختن، ولی تو این موقعیت قرار نگرفته بودن که بین ایران و عربستان بخوان یکی رو انتخاب کنن. نیکسون تو این موقعیت قرار گرفت. نیکسون در آمریکایی که جنگ ویتنام ضعیفش کرده و اینا باید به قدرت‌های منطقه‌ای بها میداد و گزینه‌ش هم شاه بود، چون گزینه دیگری نداشت. خودش میگه اگه میموندم شاه متحد اصلی من باقی میموند. میگه که وقتی مکزیک رفتم دیدن شاه، دیگه در روزگاریه که هر دو از قدرت افتادن، شاه اواخر عمرش هم هست، میگه شاه به من میگفت که من نمیتونم رو آمریکایی‌ها حساب کنم، من از این طرف درگیر انقلابم، اینا از اون ور آدمای درجه 2 و 3 شون رو میفرستن دیدن خمینی. میگه انگار آمریکا آماده است که با هر دولتی بعد از من کار بکنه، که مشخصه که این حرفو میزنه چون انتظارش چیز دیگری بوده دیگه. و نیکسون هم میگه بله و رئیس جمهورای بعد از من باید پشت متحدینشون وای میستادن و این حرفا. و حرفی که نیکسون میزنه خیلی جالبه، میگه کاری که آمریکا کرد خطرناک بود به خاطر اینکه نشون داد دوستی با آمریکا میتونه کار خطرناکی باشه. As a matter of fact, what happened to the Shah, I think could only be interpreted in that part of the world and other parts of the world as well, is that it is dangerous to be a friend of the United States and it may pay to be an enemy. یعنی نیکسون یه نگاه اینطوری هم داره به ماجرا و به رفتاری که با شاه شد. بگذاریم. ته حرف ولی اینه که شاه تونست با نیکسون کاری رو پیش ببره که با رئیس جمهورهای قبلی نتونسته بود. همه چی اینجا جور شد که بشه. دست شاه پر بود، خودش قوی بود، مجرب بود، طرف معاملش آماده بود، هم نظر بود، آرایش جنگ سردی دنیا مناسب بود برای این کار. در منطقه خلأ قدرتی درست شد بعد رفتن بریتانیا. شاه رسید به اون چیزی که میخواست. درآمد نفتی هم زیاد بود، چک سفیدی هم گرفت برای اینکه هر سلاحی میخواد بتونه بخره. اما ای بسا که چیزی رو بخوایم و برامون خوب نباشه دیگه. اون چیزی رو که میخواست به نظر میرسه که براش خوب نبود و این باعث میشه آدم فکر کنه اگر نیکسون رئیس جمهور نمیشد و این همکاری عالی شکل نمیگرفت و شاه هر چی میخواست نمیتونست بگیره و موفق نمیشد همراهی و همکاری آمریکا رو جلب بکنه، آیا حکومتش دوام بیشتری نمیداشت؟ آیا رشد ایران در مسیر توسعه متداومتر و طولانیتر نمیشد؟ خیلی سوالای عجیب و جالبیه اینا. شاه زمامدار توسعه گرایی بود، دنبال توسعه و رشد و قدرت ایران بود، براش هم طرح داشت، فکر داشت و مدتها ابزارش و امکاناتش رو نداشت که اجرا بکنه. یا پول نداشت، یا جدی نمیگرفتنش، یا متحد قوی نداشت، تا اینکه یه روزی رسید که همه اینا رو داشت. پول داشت، متحد قوی داشت، گوش شنوایی داشت که حاضر بود سیاست‌های منطقه‌ایشو بر اساس دید شاه ایران تنظیم کنه. ولی دقیقاً همون جایی که به نظر می رسید همه چی درست شده و شاه تونسته برای اجرای طرح و فکرش متحدین قدرتمند پیدا کنه، همونجا شد شروع مسیر سرپایینی رفتنش. چرا واقعاً؟ اصلا به این سوالها چطوری میشه فکر کرد؟ اگر نخواهیم تو دام تئوری‌های توطئه و توضیح‌های زیادی ساده بیفتیم، چه سوالهایی میشه پرسید که این چیزها رو بهتر بفهمیم؟
من خیلی به این موضوع کنجکاوم، مطمئنم که شما هم هستید. کمک کنیم که بتونیم بیشتر درباره این فکر کنیم. این ویدیو رو برای یک نفری که فکر میکنید لازم داره ببینتش ولی خودش نمیدونه بفرستین. درباره اینها بیشتر فکر میکنیم و بیشتر حرف میزنیم. دم شما گرم.